سلام و درود. توی این ویدیو تصمیم گرفتم آموزش‌های 7 روز گذشته رو که با هم دیگه تیکه تیکه یاد گرفته بودیم، مثل جداول، فرم‌ها، لیست‌ها، UL و LI، تگ P، تگ H که مربوط به هدر بود، تگ I که مربوط به ایتالیک بود، تگ B ایمیج، دیو، اسپن و تگ A که مربوط به لینک ها بود رو با هم دیگه براش یه دونه مثال واقعی طراحی کنم و بهتون نشون بدم که چجوری میشه با همین ها که تا الان یاد گرفتیم یک در واقع صفحه HTML خالص رو طراحی کنیم بدون هیچ دیزاینی. و ایشالا توی آموزش در واقع تمرین بعدیمون یاد میگیریم با هم دیگه که چطوری میشه حالا اون رو بهش استایل داد. منتها توی این جلسه فعلا فقط داریم روی HTML خالی بحث میکنیم و در نهایت همونطوری که قبلا هم توی استوری ها توضیح دادم، ما یک خروجی شبیه در واقع اون ساختار اولیه یک ساختمون هنگام ساخته شدن رو به دست میاریم. یک HTML خالی در واقع میشه مثل زمانی که شما یک ساختمون رو میسازید و توش بتون ریزی کردید و هیچ نمایی هم در واقع نداره، فقط طبقه ها مشخصه، فضاها مشخصه و هیچ کاری برای طراحی اون ساختمون انجام ندادیم. بنابراین ما توی این قسمت قراره که یاد بگیریم چطوری از این تگ های HTMLی که تا الان با هم دیگه کار کردیم استفاده کنیم. خب یکی از مثالایی که حالا خیلی خوب میشه در واقع تمام اون تگ ها رو توی HTML پیاده سازی کرد، این ساختن یک در واقع صفحه پروفایل مربوط به یک دانشجوه. ما برای مثال توی این قسمت میخوایم پس یک پروفایل دانشجو رو هم بسازیم. اولین کاری که میکنیم خب صفحه ایندکس HTML رو ساختیم. من یک تصویرم از یک دانشجو به عنوان نمونه آماده کردم، آواتارش رو، و قراره که خب توی این در واقع مسیر با هم دیگه از اونم استفاده کنیم. برای ساختن یک پروفایل دانشجو ما احتیاج داریم که اول صفحه HTML رو مقداردهی کنیم و ساختار اولیه HTML رو توش بسازیم که قبلا هم توضیح دادم، تگ HTML، هد و بادی. ولی خب اینم به عنوان یک نکته بهتون بگم که شما میتونید با استفاده از شورت کی علامت تعجب و انتخاب کردن اون تمام این HTML های مورد نیاز رو به این صورت براتون میاره. و خب من سیوش که میکنم مرتبش کرد. خب اینجا من فعلا سمت راست رو کلپس میکنم که یه ذره فضا برامون پیش بیاد. ببینید توی ویندوز کنترل شیفت و پی رو اگه بزنید، ولی اگر که توی مک هستید کامند و شیفت و پی، این رو که میزنم یک سیمپل براوزر بر من باز میکنه، میگه که خب این صفحه رو میخوام بیارم توی اینجا و توی همین محیط در واقع مرورگرم رو ببینم و بتونم روش کار کنم. خب الان ما URL این صفحه هم نداریم. بچه ها ببینید یک اکستنشنی هستش به اسم لایو سرور. اکستنشن لایو سرور رو خب من نصبش کردم، شما هم میتونید نصبش کنید و بعد از اینکه نصب رو انجام دادید اینجا توی این قسمت، من اینو برگردونم روی این حالت، این قسمت پایین برای من یک گزینه اضافه شده به اسم Go Live. زمانی که روی این صفحه HTML قرار دارید، یعنی سلکت شده باز شده باشه حتما، و دکمه Go Live رو که بزنم برام توی مرورگرم اون صفحه HTML رو باز میکنه روی آدرس IP لوکال سیستم. خب من اینو کپیش میکنم و خب دوباره برمیگردم به این قسمت و دوباره کنترل شیفت و پی رو که بزنیم سیمپل براوزر رو سرچ میکنم و آدرسی که اینجا کپی کردم رو اینجا قرار میدم و بعدش هم اینتر. خب صفحه من اینجا باز شد و من سیمپل براوزر رو درگ میکنم به این صورت. این قسمت قرارش میدم. از این به بعد دیگه ما هر کدی که بنویسیم خروجیش رو سمت راست همون لحظه میبینیم. خب قراره که در رابطه با پروفایل دانشجو صحبت کنیم، بنابراین من اینجا میزنم student profile
بچه‌ها من کیبوردم فارسی نیست، برام یک مقدار سخته، عذرخواهی میکنم از این بابت. بنابراین ما انگلیسی فعلا مجبوریم که کارمون رو پیش ببریم. ببینید تگ تایتل، آنچه که درونش قرار میگیره، قراره که توی عنوان این تب بالای مرورگر ما نمایش داده شه، ولی از اونجایی که حالا این سیمپل براوزر این کار رو انجام نمیده برامون، من تو کروم باز نگه داشتم این صفحه رو. میبینید که اینجا توی تایتلمون نوشت student profile. خب از اینجا به بعدش کارمون دیگه میاد قسمت بادی و تمام کدهایی که میخوایم بنویسیم رو اینجا قرار میدیم. به عنوان مثال من اولین کاری که میخوام بکنم برای اینکه پروفایل دانشجو رو مشخص کنم، باید از تگ H1 استفاده کنم دیگه، همونطوری که توی استوریای قبلی توضیح دادم. خب من میخوام پروفایل دانشجو رو بزنم، دوباره اینجا مینویسم student profile یا اسم دانشجو رو میتونید قرار بدید و در ادامه. خب بعد من میخوام که توضیحات بهش بدم، بایستی بیام از یک پاراگراف استفاده کنم دیگه، تگ P، و اینجا می نویسم مثلا sample description of student profile، یه همچین متنی هم میخوام قرار داده شه. توضیحات مربوط به اون دانشجو، مثلا دانشجوی رشته کامپیوتر نرم افزاره، داره چه رشته مطالعه میکنه، یا اینکه مثلا حالا چه سوابقی داره، هر چی که بخوایم توی این قسمت میتونیم قرار بدیم. در ادامه یک تگ img میذارم برای اینکه عکس اون دانشجو هم نمایش داده شه. خب src شو بهش مشخص میکنیم براش. من اینجا عرض کردم قبلا یه تصویر آماده کردم، کافیه که این آدرس رو توی src قرار بدیم. به چه صورت میشه؟ images و student. خب آقا من الان اینو سیوش کنم، خیلی بزرگ شد دیگه. ما دو تا پارامتر دیگه هم داریم که مربوط به دایمنشن هاست، یعنی اینکه طول و عرضش رو میتونیم مشخص کنیم، 100 پیکسل، و ارتفاعش هم میذارم روی حالت 100 پیکسلی. خب عکس دانشجو رو هم جمعش کردیم. اگرم که عکس یه موقع حالا لود نشه، ما یک آلترناتیو تکست داریم، میشه student profile. من این سمت راستم کلپس کنم که بتونیم همه رو با هم دیگه توی یک خط ببینیم. خب اینجا شد student profile، و اگر که حالا فرض کنید این آدرس اشتباه باشه، اینجوری برامون مینویسه student profile، و من حالا فعلا برش میگردونم. بنابراین فعلا به این نیازی نه که نباشه، درسته که بنویسید، اگر یه موقع حالا خطایی باشه دیگه اونجا نشونش نمیده. من میخوام که حالا به صورت لیستی بیام در واقع مهارت‌های دانشجو رو به نمایش بذارم. مثلا میام میگم UL میشه مخفف، اینجا من کامنت باز کنم، on ordered list. یعنی چی؟ یعنی یک لیست نامرتب. و چه اتفاقی میفته؟ داخل UL شما از تگ LI باید استفاده کنید دیگه. من می نویسم مثلا مهارت های اون دانشجو HTML رو بلده، دوباره CSS رو بلده، و CSS هم بیایم حرفاشو اینا رو بزرگ بنویسیم، اصلا همشون حالا خیلی هم مهم نیست، ولی خب. و اینجا هم LI که میشه جاوا اسکریپت. اوکی، اینو که سیوش میکنیم، ببینید اینجا اومد آن اوردرد لیست دیگه. یعنی چی؟ یعنی فقط میاد از بولت ها استفاده میکنه، نقطه گذاری میکنه در ابتدای هر کدوم از لیست آیتم هاش. ولی اگه من اینو میذاشتمش روی حالت OL، یعنی اوردرد لیست، اتفاقی که میافتاد این طرف شماره گذاری میکرد، هر چند تای دیگه هم که اضافه کنیم اتومات خودش شماره میذاره. خب من فعلا اینو برمیگردونم روی unordered لیست تا ادامه کارمون رو انجام بدیم. حالا که اومدیم این UL رو ساختیم، بیایم این بالا قرار بدیم H2. چرا؟ چون اینجا میشه در واقع student skills. اوکی، اینجا پس یک H2 گذاشتم، اینجا یه دونه H1 کلا میشه موضوع پیجمون. از اینجا به بعد خب H2 استفاده میکنیم. بعد از اون ما میخوایم که یک فرم نمایش بدیم، دوباره یه H2 دیگه میذارم.
که عنوان اون فرممون باشه میشه چی؟ مثلا edit profile. اوکی، مثلا من میخوام که پروفایلش رو بهش این قابلیت رو بدم که بتونه اصلاح کنه دیگه. پس تگ فرمم رو باز میکنم و داخل اون از اینپوت هایی استفاده میکنم که برای مثلا یکیشون میشه نام خانوادگی. پس من اینجا یک لیبل میدم، اینجا می نویسم full name، منظورم مثلا نام خانوادگیه. و خب اینو کپیش میکنم، اینجا می نویسم ایمیل و دوباره در ادامه قسمت بعدی شماره تماسش رو میخوایم بگیریم، میشه مثلا چی؟ موبایلش. خب ببینید چقدر به هم ریخته است. اگر که از تگ دیو اینجا استفاده میکردیم و اینا رو توی تگ دیو میذاشتیم، اینجوری همشون میرفتن هر کدوم توی یک بلاک قرار میگرفتن، یعنی توی یک ردیف فقط یکی از اینا رو نمایش میداد. بنابراین من اینجا تگ دیو میذارم، دوباره اینا رو هم کات میکنم میذارم توی این یکی و این یکی هم همینطور. خب اطلاعاتش رو برای ما وارد میکنه و در نهایت ما یک دکمه هم میخوایم براش بذاریم که سیف کنه دیگه. میام میگم که باتن. ما بعد تو قسمت بعدی آموزش هامون اومدیم و از تگ تیبل رونمایی کردیم، گفتیم که آقا ما میتونیم توی HTML یک جدول داشته باشیم این پایین. خب الان من میخوام که دوره هایی که گذرونده شده توسط اون دانشجو رو اینجا نمایش بدم. مثلا میشه past courses، یه همچین چیزی. فرض کنیم میخوایم که اینجا نمایش بدیم. خب هر کورس فرض کنید یه عنوان دوره داره و یک وضعیت دوره. پس من یه هد دارم و یک بادی. خب توی هدم میخوام یک ردیف ایجاد کنم، ولی توی بادی میتونم چندین ردیف ایجاد کنم. این قانون تیبلاست دیگه، ما آقا یه ردیف میتونیم عنوان جداولمون رو این بالا بذاریم براشون. خب داخل هر ردیف برای تعریف کردن اون ستونها از th یا تیبل هدر استفاده میکنم و اینجا مثلا میام میگم course name و اینکه خب یه ستون دیگه هم دارم میشه استاتوسش که آیا گذرونده یا نه. ببینید اینجا الان 2 تا ستون به این اضافه شد. در ادامه من میام چند تا نمونه از دیتا هایی که حالا مثلا میگیم که اون دانشجو گذرونده رو نشون میدیم. فرض کنید فقط الان ما HTML و CSS رو خوندیم. خب من میام اینجا برای هر ستون توی بادی ما با استفاده از TD میتونیم یک سلول رو تعریف کنیم، یعنی توی هر ردیفمون هر کدوم از این مقادیر رو میخوایم بذاریم باید داخل TD بذاریم. چرا؟ چون تیبل دیتا حساب میشه. خب اولین ستونمون چی بود؟ کورس نیم. من اینجا می نویسم HTML و دومین ستونمون میشه خب وضعیتش، مربوط میشه به وضعیت، یعنی زیر این نوار وضعیتمون، زیر این هدر وضعیتمون میخواد قرار بگیره. خیلی خوب اینجا میذاریم مثلا پست و این ظاهر میشه. ببینید کورس نیم شد HTML، استاتوسش شد پاس شده. دوباره همین اتفاق میتونه اینجا هم بیفته و اینجا. ببینید من الان اینجا می نویسم CSS، اینو بیاریمش بالا که همزمان ببینیمش. خب CSS می نویسم و این یکی رو می نویسم جاوا اسکریپت. خب و حالا فرض کنید که جاوا اسکریپت رو not passed یا همچین حالتی، یا نه اصلا توش مقدار خالی میذارم، لزوما نباید حتما توش چیزی باشه، ولی خود تیدی رو بایستی نگهش داریم تا نمایشش به هم نریزه، حتی اگر که دیتا نداشته باشید. حالا ما در ادامه یاد میگیریم که چجوری به اینها استایل بدیم. توی آموزش های هفته بعد یاد میگیریم که چجوری با CSS ها کار کنیم، ولی خب حالا با هم دیگه یه دونشون رو ببینیم. مثلا اونایی که پاس شده میایم کالرشون رو میگیم بشه گرین، اینجا رو ببینید گرین شد، و اونهایی که پاس نشدن رو
میتونیم بگیم کالرش بشه red و اینجا هم مثلا می نویسیم started. فرض کنید من اینو می نویسم بشه yellow و این یکی میشه not started مثلا. خب اینجا حالا رنگمون خیلی مناسب نیست، میتونستیم از اورنج استفاده کنیم تا بهتر نمایش داده شه. ببینید به این صورت پس ما یک جدول رو تونستیم در رابطه با کورس هایی که دانشجومون گذرونده یا نه اصلا کل کورس ها بیایم و نمایش بدیم. خب اینم از قسمت جدولمون که با هم دیگه مرور کردیم و در نهایت ما اومدیم با هم دیگه یاد گرفتیم که تگ پی رو چجوری در واقع توش اینجا بریم بالاتر بیایم و از در واقع یه قسمتی از متن. خب ما یاد گرفتیم چجوری بیایم توی تگ پی که داریم متن رو توش قرار میدیم یک قسمتی رو بولد کنیم یا ایتالیک. از اونجایی که من خیلی آدمی هستم که دنبال روش سریع در واقع تایپ هستم، میام این وبسایت رو باز میکنم، لورم ساز ایرانی رو، و این رو چون که پیج اون رو حالت انگلیسیه این متن رو ازش میگیرم و اینجا قرار میدم. ببینید من این متن رو اینجا میذارم و همچنین اینجا هم میبینیم که ظاهر شد دیگه. حالا من میخواستم یه قسمتی رو فرض کنیم توضیحات مربوط به اون دانشجوه، اصلا میتونستیم این توضیحات رو ببریمش بذاریمش این قسمت فوقانی و یک بار دیگه تگ پی رو بیشتر تعریف نکنیم. و حالا یه قسمتش من میخوام که مثلا بیام و بولد کنم، میام میگم بی. خب کجاست اینا؟ اینجا بولد شد. همچنین میخوام که یک جمله دیگر رو بیام ایتالیک کنم به عنوان مثال اینا فقط و جنبه آموزشی داره. خب اینجا میام و این رو برمیدارم ایتالیکش میکنم با استفاده از تگ A. همینطور که مشاهده میکنید اینجا ایتالیک شد، اینجا بولد شد و متنتون رو حالا میتونید هر چقدر که خواستید روش اینجوری تغییرات بدید. ضمن اینکه میتونید این دوتا رو با هم دیگه هم استفاده کنید دیگه. مثلا من یک پاراگراف دیگه موقت اینجا باز کنم، یک متنی رو میشه This is sample of italic and bold. هم میخوام ایتالیکش کنم هم بولدش کنم. چجوری؟ به این صورت که میام فرق نمیکنه اول از همه آی رو انتخاب کنیم یا بی رو، به هر حال اینا باید در کنار هم دیگه اینجوری به صورت تو رفته قرار بگیرن. خب من متن رو اینجا میذارم، هم بولد میشه هم ایتالیک. متن اصلیمون هم خیلی دیگه طولانی شد، یه خود کوتاش کنیم که بتونیم جزئیات بیشتری رو ببینیم. ما یاد گرفتیم که توی یک متن اگه بخوایم شکستی ایجاد کنیم از تگ BR بایستی استفاده کنیم و میبینید که اینجا شکست ایجاد شد رفت روی خط بعد. همچنین ما یاد گرفتیم که برای ترسیم یک خط از تگ HR استفاده کنیم. یک خطی میکشیم، پروفایل دانشجو رو توضیحاتش رو دادیم، در نهایت میخوایم که بریم به قسمت بعدی. یعنی میتونیم یک در واقع جدا کننده با این روش بسازیم. فرض کنید من اینو میارم زیر این که عکسش هم بگیره. بعدن یاد میگیریم توی CSS چجوری اینو بیاریم کنار در واقع متن‌ها قرار بدیم. اینجا یک H2 دارم، پس دارم در رابطه با یک موضوعی صحبت میکنم. اینجا هم همینطور و اینم از این. خب تا اینجای کار ما همه این تگای HTML رو با هم دیگه کار کرده بودیم، یه دونم تمرین واقعی ازش درست کردیم. حالا توی هفته آینده میایم همینو توسعه میدیم و با هم دیگه نگاه میکنیم ببینیم چجوری میتونیم از اون آموزه های CSSی که توی هفته دیگه یاد میگیریم برای ویرایش کردن این در واقع student profile استفاده کنیم. ببینید الان داره چقدر باحال این تگ پیمون به صورت ریسپانسیو و بسته به عرض در واقع اون ویوپورت، جایی که کاربر تو دستگاهش میبینه، تصمیم میگیره که تگ پی رو چجوری
در واقع متنش رو توش شکست ایجاد کنه و ببره خودش خط بد بذاره. همچنین خب جداول هم با هم دیگه کار کردیم، فرما رو با هم دیدیم، UL و LI رو با هم بررسی کردیم. فکر نمی کنم دیگه چیز خاصی مونده باشه که توی پروفایل کارت در واقع ازش استفاده نکرده باشیم. اوکی بچه ها، استوریای اینستا رو از دست ندید. هر روز دارم یه قسمتی از CSS رو توش باز میکنم و قراره که با هم دیگه از این به بعد CSS ها رو یاد بگیریم و بتونیم در واقع حالا فرممون رو بهش یک نمایی بدیم و یک حالت زیبایی رو توی در واقع این HTML پیورمون نمایش بدیم. تا ویدیوی بعد، خدا نگهدار.